سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم در این روزهای تاریک و تشنه شما روشن و سبز باشید. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، تحصیلی، احساسی، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من مثل همیشه غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیتاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنن. نه هر که چهره برافروخت دلبری داند، نه هر که آینه سازد سکندری داند. نه هر که طرف کله کج نهاد و تند نشست، کلاهداری و آیین سروری داند. تو بندگی چو گدایان به شرط مزد مکن، که دوست خود روش بنده پروری داند. غلام همت آن رند عافیت سوزم، که در گدا صفتی کیمیاگری داند. وفا و عهد نکو باشد ار بیاموزی، وگرنه هر که تو بینی ستمگری داند. بباختم دل دیوانه و ندانستم، که آدمی بچه‌ای شیوه پروری داند. هزار نکته باریک تر ز مو اینجاست، نه هر که سر بتراشد قلندری داند. مدار نقطه بینش ز خال توست مرا، که قدر گوهر یک دانه جوهری داند. به قد و چهره هر آن کس که شاه خوبان شد، جهان بگیرد اگر دادگستری داند. ز شعر دلکش حافظ کسی بود آگاه، که لطف طبع و سخن گفتن دری داند. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ در زمان سلطنت شاه محمود بر شیراز و در واقع برای شاه شجاع سروده شده و در اون حافظ شاه شجاع رو با شاه محمود مقایسه میکنه. حافظ برافروختن چهره رو دلیل بر دلبری و آینه ساختن رو باعث اسکندر شدن نمیدونه و ایشون میگه هر کسی تاج شاهی روی سرش بذاره رو نمیشه به عنوان پادشاه قبول کرد و هر کسی هم که سرش رو به تراشه قلندر نیست. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه فریب افراد ظاهرساز رو نخورید و سعی نکنید شما هم ظاهرساز باشید. صداقت بهترین راه برای برقراری ارتباط با دیگران هست. اگر در پی ظاهرسازی و ظاهربینی هستید، بهتره از این خصلت دوری بکنید، مصلحت اندیش باشید و در همه احوال تنها به فکر منافع شخصی خودتون نباشید. منافع دیگران رو هم در نظر بگیرید. حافظ میگه صبر و تحمل شما در برابر شکست هاتون، در برابر ناکامی هاتون باعث شده که عمل کردن براتون سخت بشه، اقدام کردن براتون سخت بشه. برای اینکه در هر کاری که میخواید قدم بذارید ترس این رو دارید که نکنه دوباره با شکست مواجه بشن. اما این رو بدونید همه آدم ها میتونن مغرور و پرادعا باشن، اما اینکه واقعا اهل دل باشید، واقعا بخواید به بقیه لطف و محبت بکنید، کار هر کسی نیست و شما جز این افراد هستید که سعی میکنید در همه احوال رضایت اطرافیانتون رو به دست بیارید. هراس به دلتون ندید از اینکه ممکنه دوباره با شکست مواجه بشید. همه این شکست ها در واقع دارن شما رو آماده میکنن برای موفقیت های بزرگتر. از خودتون مراقبت بکنید و سعی کنید فریب افراد رو نخورید. حافظ میگه در مقابل خوبی ها و کارهای نیکی که انجام میدید توقع دریافت مزد مادی نداشته باشید و بدونید که خوب بودن و خوبی کردن هنره
و اسرار خیلی زیادی در زندگی نهفته است که برای همه قابل فهم نیست. شما با خوبی هاتون، با مهربونی هاتون میتونید از قدرت کلام و نفوذ در دیگران بهره مند بشید و خیلی اوقات این مهربانی شما هست که کارها رو برای شما پیش میبره و باعث میشه که جلوی اتفاقات ناگوار رو برای شما بگیره. شما انسانی ساده، آروم، صمیمی، اهل گردش و مهمانی و خوشباطن هستید و حافظ داره میگه در مقابل افرادی که به شما ادعای عاشقی میکنن اما عاشقان واقعی نیستن، دقت بکنید، در مقابل این افراد مقاومت بکنید و سعی بکنید از این افراد دوری بکنید. دوستان، حافظ میگه سعی بکنید بین دوست و دشمنتون تفاوت قائل بشید و حرفهاتون رو، اهدافتون رو با هر کسی صحبت نکنید. اگرچه دوستان زیادی دور شما هستن و فکر میکنید که دوستان زیادی دارید، اما همه اونها نمیتونن محرم اسرار شما باشن. سعی کنید در کارهاتون قدری دوراندیش باشید و با عجله تصمیم نگیرید، چون آتش تند زود سرد و خاکستر میشه. پس سعی بکنید با طمأنینه، با آرامش قدم بردارید، اما این قدم ها مستمر باشه، پیوسته باشه تا بتونید به هدفتون و به نیتی که دارید برسید. در مورد نیت و هدفی که دارید دوستان، حافظ داره میگه هنوز مقدماتش برای شما به طور کامل فراهم نیست و همونطور که قبلتر گفته شد بهتر عجله نکنید، اجازه بدید در زمان خودش با تلاشی که دارید انجام میدید همه چیز براتون صورت بگیره. در مورد نیتتون و کاری که قرار هست انجام بدید دوستان، حالا نیت کاری دارید، نیت مهاجرت دارید یا نیت تحصیلی، حافظ میگه راهی که انتخاب کردید راه خوبیه، اما نباید با دیدن کارها و رفتار دیگران در تصمیمتون سست بشید و حرفهای دیگران باعث بشه که از کاری که قرار هست انجام بدید منصرف بشید. دل پاک و دل پرمهر و محبت بزرگترین سرمایه یک انسان هست که شما این سرمایه رو دارید. پس از این ثروت گرانبهاتون حفاظت بکنید و به عشق و مهربونی خودتون ببالید. این مهر و محبت هدیه‌ای از خداوند هست که در درون شما گذاشته و شما میتونید با دل مهربونتون عشق رو به اطرافیانتون هدیه بدید. دوستان، حافظ میگه مدتی در راه رسیدن به هدفتون تلاش کردید اما اون چیزی که انتظار داشتید براتون اتفاق نیفتاده. توصیه حافظ به شما اینه که دل سرد نشید، بلکه با ارادتون، با قدرت رقیبانتون رو شناسایی بکنید و کم نیارید در این راه. انتهای این راه برای شما روشنه، فقط همونطور که گفته شد مقدماتش در حال حاضر برای شما فراهم نیست، باید کمی صبوری بکنید. و در آخر هم حافظ میگه اگر چیزی رو از دست دادید که برای شما خیلی ارزشمند بوده یا اگر این مورد براتون پیش اومد که چیزی رو از دست دادید، نگران نباشید. درسته باعث ناراحتی شما میشه، اما بدونید که خیلی زود بهتر از اون رو به دست میارید، چون آینده درخشان در انتظار شما هست و موفقیت‌های زیادی برای شما رقم میخوره. دوستان، اگر برای بیمارتون نیت داشتید، باید بگم به امید خدا شفا براشون نزدیکه و دوستانی که نیت ازدواج و طلاق داشتن، همونطور که پیشتر گفته شد یه مقداری این امر برای شما زوده چون مقدماتش فراهم نیست، اما نگران نباشید، این اتفاق برای شما خواهد افتاد. و موردی که در انتهای غزل حافظ داره بهش اشاره میکنه اینه که قبل از هر چیز به پدر و مادرتون یک توجه خاص و ویژه داشته باشید، چون از دعای خیر پدر و مادرتون به خیلی جاها میرسید و در واقع
یکی از توصیه هایی که خداوند همیشه به همه ما انسان ها داشته اینه که به پدر و مادرتون احسان بکنید، نیکی بکنید. و این رو بدونید که انسان هایی که احساس خوشبختی میکنن ذهنشون پر از خوشی و عاری از هر درد و رنجی نیست. ذهن انسان‌های خوشبخت پر از انتخاب‌های خوشه و سعی میکنن رنج‌هاشون رو نادیده بگیرن. حال خوب با نداشتن درد شروع نمیشه. گاهی ما به اشتباه فکر میکنیم اگر سختی هامون، اگر مشکلاتمون حل بشه خوشبختی از راه میرسه، در صورتی که این یک تصور غلطه که در ذهن ما جا انداختن. مثل زمانی که میگیم درسم تموم بشه راحت بشم، این دوره رو بگذرونم راحت بشم، مدرسم تموم بشه راحت بشم. اما زمانی که همه اینها رو پشت سر گذاشتیم دلتنگ همون روزها میشیم. درسته یه سری از سختی ها و مشکلات واقعا کلافه کننده هست و دوست داریم اونها هرچه زودتر تموم بشه و واقعا زمانی که اون مشکلات رو از سر راه برمیداریم یک نفس راحت میکشیم. اما این رو بدونید که قرار نیست هیچ وقت سختی ها و مشکلات تموم بشن. خوشبختی ما و راحتی ما با قبول کردن دردهامون و تبدیل نکردن اونها به رنج شروع میشه. پس سعی بکنیم از همین امروز با خودمون تمرین بکنیم که دردها رو قبول بکنیم اما اونها رو به رنج تبدیل نکنیم. اینطوری هست که احساس آرامش بهتری میکنیم، احساس رضایت بیشتری از زندگی خواهیم داشت و به امید خدا این حس آرامش و خوشبختی به ما هم رو میاره. دوستان عزیزم، ازتون ممنونم که یک روز دیگه، یک فرصت دیگه در اختیار من قرار دادید تا در خدمت شما خوبان و عزیزان باشم. دوست داشتم امروز که اول هفته هست یک شکرگزاری، یک سپاسگزاری داشته باشیم به صورت دست جمعی و این انرژی هامون رو به هم منتقل بکنیم به امید اینکه اتفاقات خوب برای هممون رقم بخوره. خیلی مختصر و مفید هست، کوتاه. اگر فرصت داشتید خوشحال میشم که در این شکرگزاری شما هم با من همراه باشید. خدایا سپاس برای قلبم که میتونه عشق بورزه، برای ذهنم که میتونه بیاموزه و برای روحی که همیشه به سوی تو باز میگرده. سپاس برای تمام نعمتهای آشکار و نهان، برای فرصتها و درسهایی که گاهی تلخ اما ضروری بودند. خدایا سپاس برای زندگی که به هم هدیه دادی، برای نفس کشیدن، برای دیدن زیبایی ها، برای امید و ایمان که در دلم زنده کردی. باشد که در هر قدم، هر فکر و هر انتخاب قدردان این هدیه بی پایان باشم و همیشه نور تو را در خود و دیگران بازتاب دهم. دوستان عزیزم، به خدا میسپارمتون.